بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب سید جزیر یک تن از حافظان و قاریان دارالحفاظ شهید قاضی سید عبدالرحیم رحمانی می باشم. به توفیق خداوند جل جلاله و به تشویق والدینم من توانستم کل قرآن کریم را در مدت 3 سال در نزد حاجی قاری صاحب سید عبدالسمیع رحمانی حفظ کنم. سید مسعود حسینی پدر قاری صاحب سید عزیز جان یکی از حافظان دارالحفاظ شهید قاضی صاحب سید عبدالرحیم رحمانی من انگیزه ایم باعث این شد که چون خود مشوق داشتم علاقه داشتم به حفظ قرآن کریم به من وقت میسر نشد به خواستم که قاری صاحب سید عزیز جان حتی کل به چام قاری قرآن شریف باشم و مثل که خداوند جل جلاله خواست خداوند همی بود که قاری صاحب سید عزیز یکی از قاری های شهر هرات شم و خود من کوشش کردم تلاش کردم که حساب چیزی که حساب بری از به کار معیا کنم و حساب بتونه حساب به می حفظ خود ادامه بده و من خواهش من از تمام جوانا و نوجوانا همینه که حساب هم حساب به چاخ و به مدارس دینی بفرستم تا اونا هم بتونم حافظ قرآن شریف شم و عالم شم و از علم از اونا دگرا هم بهره مند شم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن صدق الله العظيم. این جانب سید شیراغا کاکای قری صاحب سید عزیز جان ما یک چند جمله کوتاه در ارتباط به ویژگی هایی که سید عزیز جان داره نسبت به دیگه اطفال و نوجوانا ایره ما به سمع شنوینده و بیننده برسانم. قری صاحب سید عزیز جان ویژگی های خاصی از خورتکی تا به این حال داشته بخصوص از وقتی که این نوجوان به تعلیم قرآن شریف به علم قرآن شریف رو آورده و با آموختن قرآن شریف تأثیرات خاصی بر روی از این جوان همچنین بر روی خانواده به اینا گذاشته به خود از این شخص همچنین که از اخلاق خود خوب برخوردار رفتار و کردار او همچنین گفتار او با خانواده با نوجوانان و چیزای خوب برخوردار از ویژگی‌های خاص خوب برخوردار ما این بگم که این قری صاحب اخلاقا نسبت به دیگه بچه آرامش روحی که داره احساس ایر میکنه دیگه بچه و نوجوانا هم طرف توجه قلب از اونا قرار داره همچنین در محافل و مجالس هم به دیده قدر می نگرم قری صاحب و ما هم خیلی خوشحالیم من حیث پدر کاکا ماما همه اقوام و فامیل به وجود همچون نوجوانان افتخار میکنیم اینا جوانای هستم نسل بعدی جوانای رو به پیشرفت کشور هستند آینده به همچون جوانان احتیاج داره و از خانواده ها و فامیل هایی که همچون اطفال نازنینی دارن خواهشمندیم که آرزومندیم که اطفال خود در تعلیم مساجد دینی تعلیمات اسلامی بیاموزانند همچنین قرآن شریف به اونها آموزانده بشه تا باشد که از مصدر خدمات ارزنده به جامعه و همچنین در آخرت باشند تاج به سر پدر و مادر خود باشند همچنین برموده پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم است که هر کسی که قرآن می آموزه قرآن می خونه فرزندی که همچنین قرآن حفظ داره
در آخرت تاج به سر پدر و مادر از اون نهاده میشه که در روشنه ای دنیا اگر تصور کنیم، گرچه تصور نمیشه، بالاتر از روشنایی خورشید است دیگه. این هم افتخاراتی است که به خانواده و به فامیل و به اقوام ای قری صاحب هست. قرآن در چه زمانی نازل شد؟ قرآن در زمانی نازل شد، در اصلی نازل شد که مخلوق خالق خود را فراموش کرده بود، خبری از تعلیم و تربیه نبود، دختران زنده به گور می شدن، کعبه که الهی توسط مردان و زنان برهنه طواف می شد، قدرتمندان و زورداران ادعای خدایی به سر می دادن و بشر نادان و ضعیف در برابر آنان جبین بندگی به خاک می مالید. می توانیم بگوییم گوهر ایمان به بازار جهان نایاب بود، جهل و گمراهی گریبانگیر شیخ و شاه بود، زندگی در چاه زاد بندگی در خواب بود، پهنه گیتی ز آشوب زمان بیتاب بود. از زمانی که من شروع به حفظ قرآن کریم کردم، تغییرات زیادی در زندگی من آمده است. از جمله احترام به والدینم بیشتر شده است، حقوق همسایه‌داری را بیشتر رعایت می کنم، حافظه من قوی تر شده است، فهم من بالاتر رفته است و آرامش ذهنی و روحی هم پیدا کردم. از زمانی که قاری صاحب حافظ کل قرآن شریف شد، ما خیلی به زندگی ما برکت آمده، انشاءالله ما هم خوشیم. اقوام و دوستا همه او رو تشویق میکنم، خیلی به او ارزش قائل میشم، خود ما خیلی به سر او احساس خوشبختی میکنیم که بسیار حافظ کل قرآن شریف شده. خیلی خوشحالیم، خانواده ما هم بسیار از زمانی که او بسیار حافظ کل قرآن شریف شد و از جلوتر هم بسیار نماز و طاعت و عبادت اینا دو برابر شده، خیلی خوشحالیم. ما هم دوست داریم که همیشه به حساب تمام اقوام قوم و دوستا و اینا رو که میبینیم تشویق کنیم به ایرا، و از همه خواهش میکنم که به حساب قری صاحب سید دوزرجان و تمام قری صاحبار به حساب تشویق کنم که اونا هم در آینده به حساب کسایی که هنوز با حفظ قرآن شریف یا به حساب علوم دینی نرفتم، اونا رو هم تشویق کنم که برم مدارس دینی چیزی بیاموزم و به حساب بدگرا هم یاد بدم. حفاظی که در جامعه من و شما زندگی می کنند، متاسفانه قسمتی از حفاظ از قرآن من و شما در راستای اخلاق اسلامی، او توقعی که امت مسلم از اونا داره او رو ایفا نمی کنند، او خلقی که باید داشته باشند ندارند، در صورتی که حفاظ قرآن اونا گویا وارثین برحق انبیاء علیهم السلام هستند، علمای عظام، لکن تابع مطبوع خود که محققه نیستند. علت چیست؟ علت ایست که از اخلاق قرآن، از سیره پیامبر که محققه اینا استفاده نکردن، در مکتب پیامبر درس را آموختن لیکن در عمل را پیاده نکردن. نبی کریم صلی الله علیه پیش از اینکه به پیامبری مبعوثشن، تمامی جامعه قریش اونا را مینیست یک شخص امین، مینیست یک شخص با اخلاق، مینیست یک شخص بردبار، حلیم، با اخلاق میشناختن، شناخت کلی داشتند. زمانی که نبی کریم صلی الله علیه به پیامبری مبعوث شدند، من حیث یک انسان صادق، من حیث یک انسان امین گفتیم مشهور و معروف بودند، در قبل از رسالت و بعد از رسالت.
من و شما که منیس حفاظ قرآن و قاری قرآن در این جامعه زندگی میکنیم ایست که همو اوصاف پیامبر، خلق پیامبر، سیره پیامبر در زندگی پیاده کنیم. ببینیم الله تبارک و تعالی نبی کریم با وصف این که تمامی اوصاف حمیده در پیامبر موجود بود، با وصف این هم الله تبارک و تعالی در کلام مجید خود پیامبر را به چی توصیف میکنه؟ و انک لعلی خلق عظیم، با خلق نیک. بزرگترین صفت حمیده یک انسان مؤمن چیز خلق نیک هست، اوصاف حمیده هست. و زمانی ما شما دارای یک خلق نیک منیست یک انسان سالم و صالح به جامعه اسلامی معرفی میشویم و امت مسلم ما را منیست مقتدا و الگوی خود میشناسند، زمانی که من و شما پیامبر را برای خود الگوی حسن قرار بدهیم. سید معصوم حسینیم، مامای قریص سید وزیرجان، و ما طوری که پیشتر برادر را عرض کردم و گفتن یک جامعه قرآنی، یک جامعه اسلامی، یک جامعه که عامل به قرآن و حدیث پیغمبر صلی الله علیه و آله باشه، در این جامعه هیچ وقت فقر، بدبختی، مشکلات و این چیزا وجود نمی داشته باشه و این جامعه از تمام آسایش و آرامش برخورداره. طوری که ما از علم قرآن میاموزیم و از حدیث پیغمبر صلی الله علیه و آله میاموزیم که به ما چی درس و چی رو به ما میده، چی الگویی به ما داده که ما میفهمیم که زمانی که با مطابق به حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم و مطابق به قرآن کسی عمل کنه و خانواده که او عامل به قرآن باشه، در او فامیل هیچ وقت مشکلات وجود نداره. طوری که ما از زندگی صحابه کرام صلی الله علیه و سلم میاموزیم که زندگی از اینا چون مطابق به سنت های نبی صلی الله علیه و سلم و مطابق به قرآن شریف بود، در او زندگی از اینا هیچ وقت مشکلات و مصیبت نبود. و تا زمانی که هر جامعه به علم قرآن دسترسی پیدا نکنن و عامل به قرآن نباشن و از حدیث پیغمبر صلی الله علیه و آله استفاده نکنن، اون جامعه هیچ زمانی به پیروزی و به اول و مقام بشریت و انسانیت نمیرسه. طوری که یک مقوله بزرگی از علما هست که میگن خلاف پیغمبر کسی ره گزید که هرگز به مطلب نخواهد رسید. پس پیام ما به تمام ملت رمی، به تمام جامعه بشری انسانی ایه که باید خصوصا مسلمان های جهان که اطفال خود کوشش کنند از شروع طفولیت به مدارس دینی بیاموزن بفرستن، تا ای که اولا مسائل اسلامی و ایمانی خود درک کنم و دیگه علوم و فنون هم ضروری و قابل قدره، ولی تنها علمی که انسان و مقام انسان در دنیا و آخرت میتونه از جهالت، بدبختی، مشکلات، فقر و تنگدستی نجات بده، تنها علم قرآن و عمل به قرآن و حدیث پیغمبر صلی الله علیه و آله. پس ما این چیز داریم، این نظر ما و این خواهش ما و تقاضای ما هست از دوستان و از همه دستندرکاران علوم قرآنی که کوشش کنم در تشویق همچون جوانای در تمام فامیل ها اونا باشن، تا باشه که ما علمای زیادتری، قاریای زیادتری در جامعه خود داشته باشین و انشالله و رحمان تمام فامیل های ما از علم قرآن برخوردار باشه و خانواده ما همه خانواده قرآنی و انسانی و بشری باشه. هدف من از حفظ قرآن کریم این بوده است که قرآن کریم را آموخته و به دیگران بیاموزانم، چنان که پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرمایند خیرکم من تعلم القرآن و علمه، یعنی بهترین شما کسی است که قرآن را آموخته و به دیگران بیاموزاند. من دوست دارم در پهلوی این که قرآن کریم را حفظ کردم ترجمه و تفسیر آن را بکنم و به پیام های قرآن کریم عمل نمایم. قری صاحب سید وزیر از زمانی که طفل بود یه خیلی علاقه داشت به درس های دینی و حساب برنامه های دینی که به حساب ببینه و مطالعه کنه، کتاب های دینی میخوند و به خورتکی به حساب 4 ساله بود که شروع به درس های خانگی شروع کرد پیش استاد صاحب نیازی درس میخوند. وقتی ای به مکتب ما بردیم که حساب سن از خیلی خرد بود، به مکتب صنف اول که ایر بردیم که شامل کنیم، استاد از اینا وقتی از این امتحان گرفتم ایر به صنف 4 گفتم چون استعداد از این بالای و سن از این خورده میتونه به حساب صنف 4 بشینه. باز به مول لیاس که سن خرد بود ایر به صنف 2 بدون از اینکه شیشه اور به صنف 2 شامل کردم. و بعد خودی هم اخلاقی از زمان که به حفظ قرآن کریم روی آورد، اخلاقی و هم به خانواده هم به بیرون هم به مکتب دو برابر به حساب بهتر و بهترتر شد و او رو به حساب زیاد تشویق میکردم
و در خورتکی خیلی علاقه داشت به سخنرانی و به صحبت کردن به چند تا از مدارس دینی و چند تا مساجد بزرگ شهر هرات سخنرانی کرد و دعوت های زیادی از قری صاحب سیدوزر شد، حتی به مسجد شیخ الاسلام کروخی، شهید کروخی چند محفل دستوربندی بود که از برای از کارت دعوت آوردم و به تشویق استادا و اینا ای بتونست به حساب به چند جلسه کلان به حساب سخنرانی کنه و به حساب به سخنرانی های مسابقه سخنرانی و اینا به حساب مقام گرفت چند مراتب و بعدا علاقه زیادی به ورزش داره، به خصوص ورزش فوتبال تکواندو که به حساب به تکواندو هم چند دفعه مدال گرفتی از داخل شهر ایراد به زیای مسابقه های داخلی ایراد بود و به فوتبال هم علاقه زیاد داره و دوستای زیاد تعریف میکنم که خیلی قدرت بدنی خوبی به حساب فوتبال داره و به مکتب هم از اخلاق خوبی برخورداره، چون من چندین دفعه که به مکتب از این مراجعه کردم به هر سال چند دفعه به حساب مر بخواستم، استادا خیلی راضی بودم از این، همیشه تشویق میکنم و همیشه روی بازی داشت، حتی بعضی وقتا که به حساب من مکتب میرفتم گفتم ما چون از بس چیه ما دست صدا از این چیم که چون صدای خوبی داره و بلند صحبت میکنه، بعضی از همسینفی های به شوخی میگم که به حساب صدا از این ما اذیت میکنه صدای ما و سخنرانی به مسجد گازرگاه شریف چند دفعه سخنرانی های زیاد کرد، اونجا حاجی قری صاحب مجیب الرحمن بری و قرآن کریم عریه دادم و به ترقندی چند دفعه به حساب دعوت کردم به حساب سخنرانی و از یک صوت و لحن خوبی به حساب سخنرانی و قرآن شریف اینا برخوردار و خیلی معذور عظیم خداوند احمد جوانا و نوجوانا رو بساب به ایران تشویق کنه و بساب ما هم او تشویق میکنه. قرآن کتاب تبصره و نصیحت است، قرآن کتاب شفا و رحمت است، قرآن دلهای ما را از تاریکی ها به سوی روشنایی ها و نور و رحمت فرا میخواند. قرآن کتاب حکمت است، بیا بر حکمت قرآن بنازم، ز قرآن خانه در دل بسازم، چراغی از فروغش برفروزم، به دور شمع او جانانه سوزم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا، صدق الله العظيم. تأثيراتي كوجود يقري در فاميل در دگه نوجوانان در جامعه داره ایه که ایر باید قری صاحب به دیده قدر بنگریم، همچنین در مکتب، در خانه، در فامیل تأثیرات از او بر دگه جوانایی که اونها که میبینن این مورد احترام قرار میگیره، از تأثیرات خاصی برخورداره، هم در دنیا و آخرت با ای الگو قرار داده شده، همچنین به دیده قدر می نگریم، به پدر به دیده قدر می نگریم، تأثیرات او به دیگه جوان ها، به دیگه نوجوانان ای باید باشه که چری ویژگی خاصی داره، چری به او بیتر می نگرند، به این خاطر از نگاه اخلاق، روحان، از همه چیز فرق میکنه وجود قری صاحب، یک نعمتی به خانواده، یک نعمتی که همچنین پیشتر هم ذکر کردم که تاجی به سر پدر مادر از این آده میشه.
قرآن کریم از ما میخواهد طوری که نبی کریم صلی الله علیه و سلم آخرین وحی که بزنو از طرف خدا جل شأنه گفته شد این بود که من امروز دین تو تکمیل کردم و راضیم به اینکه اسلام دین تو باشه و این دین تو و دین تمام پیروان تو تا آخرت خواهد بود. پس ما از این قرآن کریم که طوری که میبینیم امروز جامعه بشری چقدر استفاده های میکنن، ما هم کوشش کنیم که از عمق آیات، از عمق و از عمق معنای آیات و تفسیر آیات قرآن شریف که طوری که تفاسیر بسیار زیاد در جهان اسلام وجود داره، تقریبا در حدود 1300 تفسیر یا بالاتر یا کمتر تفاسیر قرآن شریف وجود داره، از اینا بیاموزیم که امروز جهان بشریت با کدو اول و مقام رسیده و هر کس که به هر علمی که دسترسی پیدا کرده، اگر علم جغرافیایی، اگر علم تاریخی، اگر علم نجوم، از هر علم و فنونی که ما شما استفاده میکنیم، همه از قرآن شریف اونا الگو گرفتن. پس ما مسلمان ها کوشش کنیم که پیام قرآن اینه که تنها قرآن شریف به این مستاق قرار ندیم که ما در پنج وقت نماز بریم و قرآن شریف بخونیم یا بخونیم قرآن شریف گذشته باشه تنها تلاوت کنیم. پس عمل به قرآن و آموختن علم قرآن و گرفتن درس از قرآن با ما و شما باید الگو باشه تا ما هم بتونیم به اون مقام های بسیار بالا و که امروز بشریت دست پیدا کرده ما به جا پیدا کنیم. به خاطر از اینکه ما میفهمیم که در زمان خلفای راشدین، بعد از خلفای راشدین در زمان هارون رشید، اولین کسی که اختراع و اکتشاف در علم چی بود؟ در علم مدنی بود، هارون رشید بود که در زمان از سعد ساخته شد که اکثر جهان کفر بود تعجب میکردم، میگفتم داخل ازش شاید شیطان باشه یا کسی باشه که بشر خونه. پس علم قرآن علمی است که تماما علوم از علم قرآن گرفته شده. پس تنها ما باید به دیدار قدر علم قرآن بگیریم و از استفاده درست و صحیح به عمل بیاریم. الله تبارک و تعالی در کلام مجید خود میفرماید لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه، نبی کریم برای ما اسوه حسنه هست. بنابراین زمانی که ما سیره پیامبر را مطالعه کنیم و سیره پیامبر که محققه شناختی داشته باشیم، انشاءالله او زمان هست که ما اوصاف و اخلاق پیامبر را کوشش میکنیم در زندگی خود پیاده کنیم. متاسفانه قاری صاحبایی که در خط و مش پیامبر نیستند، در مکتب پیامبر روان نیستند، کسانی هستند که از علوم قرآنی بی بهره اند، از سیره پیامبر آگاهی ندارند. اگر آگاهی داشته باشند ان شاء الله در مکتب در خط و مش نبی کریم صلوات الله علیه روان هستند. بنابراین من باب برادر خورد شما توصیه برای قاری صاحبان عزیزی که من این بنده عاجز و فقیر میبینند ایست که اگر تا به حال به همراه سیره نبی کریم صلوات الله علیه مطالعه نداشتند، از امروز تصمیم بگیرند سیره نبی کریم صلوات الله علیه سلف صالح را مطالعه کنند. آرزو داریم که به حساب همه جوانا به حساب به ایرا قدم بردارن. ما آرزو خوشی ما برای از این سید وزیرجان اینه که به حسابی با آینده بتونه به حساب مستر خدمتی برای جامعه، برای هرات، به همشهری ها، به تمام افغانستان و تمام ملت افغانستان به حساب مستر خدمتی باشه. ما دوست داریم که به حساب در آینده به مدارس دینی خود به شوق علاقه خود خوب بره و حساب درسای دینی بیاموزه و تفسیر قرآن کریم و احادیث نبی کریم صلی الله علیه و سلم به حفظ کنه، امتق قرآن شریف حفظ کرد و مستر خدمت به تمام جامعه علوم بشری باشه.
بچه های عزیز درس خوب بخونیم، وقتی گذاری نکنیم، به تلویزیون خیلی نزدیک نشیم که چشماشون ضعیف میشه، کمتر نگاه کنیم تلویزیون. نماز خو سر وقت بخونیم، به پدر مادر احترام بگذاریم. تو کوچه ها نگردیم، سنگ بازی و ایتا کارا نکنیم. اگه خیلی سطری ما بریم فوتبال بازی کنیم، ورزش کنیم، از اینکه بریم داخل کوچه ها بگردیم. قرآن چه زیبا میفرماید، یاد خدا آرام بخش دل هاست. انسانی که بیاد خداست، انسانی که قرآن رو تلاوت می کند، انسانی که قرآن ورد زبانش هست، او به آرامش حقیقی و به سعادت واقعی دست پیدا کرده است، گرچه از نظر مال و متاع دنیا سرمایه زیادی نداشته باشد. امروز جامعه ما و بشر به فرهنگ قرآن و به جامعه قرآنی نیاز دارد. امروز ما از فرهنگ قرآنی فاصله گرفته ایم و باید سعی بکنیم دوباره فرهنگی رو که قرآن در 1400 سال قبل برای بشر ترسیم نمود و بشر در 1400 سال قبل زمانی که عامل شد و فرهنگ قرآنی رو پذیرفت و دنبال رو فرامین و پیامهای قرآن گشت و حرکت نمود، به عزت و بلندی رسید که بزرگترین تمدنهای آن زمان به پای آنها افتادند و در مقابل فرهنگ قرآن تا به مقاومت نیاوردند و به اضمحلال رسیدند. امروز گرچه فرهنگ غربی و فرهنگ بیدینی و فرهنگ ضد ارزشهای اخلاقی و انسانی در جامعه تبارز کرده است و در میدان مبارزه آمده است، اما باید بدانیم تنها سلاح و تنها حربه‌ای که ما میتونیم در مقابل در این جنگ نابرابر از او استفاده بکنیم و در میدان مبارزه پیروز بشویم این است که ما به قرآن برگردیم، فرهنگ قرآن رو در جامعه خودمون و در خانواده خودمون رواج بدیم و با قرآن به قرآن عمل بکنیم و قرآن رو راهنمای زندگی خود قرار بدیم. پیام من به حافظان وحی این است که تنها به حفظ قرآن کریم اکتفا نکرده، بلکه علوم قرآنی را یاد بگیرند، تفسیر و ترجمه آن را بخوانند تا بتوانند چیزی از قرآن بفهمند و با آن عمل کنند. اگر ما به علم قرآن کریم هیچ دسترسی نداشته باشیم، نمیتونیم از آن چیزهایی که حفظ کردیم استفاده مثبت بکنیم. پیام و تمام فامیلا و تمام دوستای اینه که بچه ها خور به مدارس دینی بفرستم و اونا رو به تشویق کنم، چون جوان ها همه نیاز به تشویق دارم که اونا هم تشویقشم مثل قریص سید و زیجان و همسال دوستان از اینا که بساب اینا به حفظ قرآن کریم روی آوردم، به تمام علوم دینی اونا روی بیارم و حساب اینا رو حفظ کنم و بخونم و حساب به دیگر را برسانم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى صدق الله العظيم.